در ادامه مبحث فایل هندلینگ توی این ویدیو کار کردن با فایل های CSV رو بررسی میکنیم. حالا اصلا CSV چیه؟ CSV خلاصه شده کاما separated values هست و حالا یه فرمت خیلی رایجی برای داده های جدولیه. هر خط از فایل CSV من جای فایل CSV رو از قبل آماده کردم. هر خط از فایل CSV مون شامل حالا یک یا چند فیلده و هر خط یک رکورد هم گفته میشه که اینا با کاما از هم جدا شدن و خط اولمون هم اصولا هدر هست که مشخص میکنه که اسامی هر فیلدمون چه هستن، هر فیلدمون مرتبط با چه چیزیه. حالا بریم ببینیم که چطور میتونیم با این فایل های CSV کار کنیم. من از ماژول CSV استفاده میکنم. این نکته رو بگم که اگر تو مبحث دیتا ساینس و اینا قرار هست که کار کنید، بهتره که از کتابخونه هایی مثل پانداز استفاده کنید که امکانات بیشتری رو در اختیارمون قرار میدن. حالا اینجا با استفاده از CSV ما میبینیم که چطور میتونیم اطلاعات یک فایل CSV رو بخونیم یا حالا اطلاعات جدیدی رو وارد فایل ها میکنیم. از استیتمنت لیست استفاده میکنم که تو ویدیو قبلی باش آشنا شدیم. فایلم رو باز میکنم، اسم فایلم نیمز هست، مودش R هست که میتونیم ننویسیم، از CSV فایل. متغیر CSV reader هم تعریف میکنیم و میگیم که CSV dot reader و فایل CSV مون رو مشخص میکنیم. حالا من اگر اینجا این CSV reader رو پرینت کنم، ببینیم چه اتفاقی میفته. ببینید اینجا حالا اطلاعاتی راجع به محتوای فایل به ما نمیده و صرفا میگه که یک حالا آبجکتی توی حافظه است و برای اینکه محتوای فایلمون رو داشته باشیم از حلقه فور استفاده میکنیم. میگیم for row in CSV reader و پرینت میکنیم رو. خب یک بار دیگه اگر برنامه رو ران کنیم میبینید که اینجا محتوای فایل رو برای ما پرینت کرده و به ازای هر سطر هم یک لیست برامون پرینت کرده که خب هر لیستمون شامل 3 آیتم هست که آیتم های نیم، ایج و سیتی رو داریم و چون لیست هستن خب تمام متدهای لیست رو هم میتونیم اینجا استفاده کنیم. به عنوان مثال فرض کنید که من اگر بخوام فقط ایج رو داشته باشم، کافیه بگم که رو 1 با اندیسه 1 و اگر برنامه رو اجرا کنیم میبینید که فقط ایج رو برامون پرینت میکنه. این است. حالا فرض کنید که ما اینجا هدر رو نیاز نداریم، نمیخوایم هدر رو برامون پرینت کنه، صرفا میخوایم که اینجا این لیست رو داشته باشیم، یعنی در واقع از خط دوم این لیست رو برامون پرینت کنه. چیکار میکنیم؟ میایم از تابع نکست استفاده میکنیم. تابع نکست به صورت بیلتین توی پایتون هست و میتونیم ازش استفاده کنیم و یک ایتریتور دریافت میکنه و آیتم بعدی اون ایتریتور رو ریترن میکنه. اینجا ببینید نوشته return the next item from the iterator. و من CSV reader رو اگر که اینجا وارد کنم، یک بار دیگه اگر برنامه رو ران کنیم میبینید که دیگه هدر رو برامون پرینت نکرده. من اگر دوبار این رو تکرار کنم، این سطر هم دیگه اینجا تو حلقه فور پرینت نمیشه. ببینید از سطر سوم شروع میکنه از اینجا. حالا برای اینکه بهتر درکش کنیم من این رو هم کامنت کنم و اینو پرینتش میکنم. ببینید اینجا سطر اول رو ریترن میکنه که حالا پرینتش هم میکنه. به این شکل هدر رو داره. خب این از این. من دوباره این رو برگردونم به حالت قبل. ببینید اول ویدیو گفتم که فایل CSV با کاما از هم جدا میشن و خب پیش‌فرضش به این شکله. اما فرض کنید که به این شکل نباشه. یک فایل CSV دادن که اطلاعاتمون به عنوان مثال با دش از هم جدا شده. ببینیم که چطور میتونیم ازشون استفاده کنیم. من اینجا میذارم کاما و اینجا کاما دش میذارم. خب ببینید اگر من یک بار دیگه این برنامه رو اجرا کنم، دیگه اینجا تشخیص نمیده که اینا با کاما از هم جدا شدن و هر سطر رو یک آیتم در نظر میگیره. این لیستایی که به ما میده یک آیتمه. برای اینکه مشکل رو حل کنیم باید مشخص کنیم که اینا با دش از هم جدا شدن. پس برای CSV ریدرمون یک دیلیمیتر هم مشخص میکنیم و میگیم که اینا با دش از هم جدا شدن و یک بار دیگه اگر برنامه رو ران کنیم
ببینید که الان به درستی کار میکنه و دیتاهای هر سطر رو با دش جدا کرده. این از این. خب حالا من اینو برگردونم به حالت قبل و اینجا رو کامنتش میکنیم و حالا ببینیم که چطور میتونیم اطلاعات رو وارد فایلمون کنیم، رایت کنیم. من همین رو کپی میکنم، منتها این بار مودمون W هست و CSV writer تعریف میکنیم و CSV dot writer و CSV فایل رو مشخص میکنیم و CSV writer dot write رو استفاده میکنیم و حالا به عنوان مثال من اینجا چی بنویسم؟ مثلا name age رو بذاریم 23 مثلا سیتی هم بذاریم تهران. خب اینجا حالا یک بار دیگه اگر بریم انتهای فایل یک بار دیگه من اینجا کلیر میزنم و برنامه رو ران میکنم، ببینید محتوای قبلی فایل حذف شد و محتوای جدید جایگزین شد. همونطور که تو ویدیو قبلی دیدیم مود W اگر اون فایل وجود داشته باشه محتوا رو حذف میکنه و این محتوای جدید رو جایگزین میکنه. به همین خاطر قبلی ها حذف شدن. حالا برای اینکه بخوایم محتوای قبلیمون رو داشته باشیم فرض کنید یک سری اسامی رو داریم و حالا یک فرد جدیدی اضافه میشه و میخوایم به انتهای لیست اون رو اضافه کنیم. اینجا کافیه که از مود append استفاده کنیم. ببینید من مودش رو تغییر میدم، یک بار دیگه اگر برنامه رو ران کنیم به انتهای فایل اضافه میشه. خب حالا فرض کنید که من بخوام چند تا دیتا به جای اینکه فقط یک سطر وارد کنم چند سطر رو داشته باشم. اینجا کافی از write rows استفاده کنیم و یک لیست اینجا داشته باشیم که شامل چند تا لیسته که هر لیست اسامی افراد مختلف. بذارید اینجا اسم مناسب بذارم، اینو بذاریم مثلا مینا، اینو بذاریم سینا، سیتی رو همون تهران، مثلا اینم بذاریم نیما، حالا 26 و تهران. خب یک بار دیگه اگر برنامه رو ران کنیم میبینید که اینا به ترتیب به انتهای لیستمون اضافه شدن. خب بذارید اینو حذف کنم که جالب نیست. پس به این شکل میتونیم به فایلمون اضافه کنیم، اپند کنیم. حالا ببینیم چطور میتونیم محتوای این فایل رو وارد فایل دیگه کنیم. من باید اول محتوای این فایل رو بخونم، در واقع رید کنم. پس این رو کپی میکنم. CSV ریدر هم نیاز داریم، منتها اینجا دیگه دیلیمیترمون کاما هست یا میتونیم مثلا حذفش کنیم و میخوایم که در اون فایل جدیدمون رایت کنیم. پس مود W میذاریم اینجا، مثلا بذاریم نیو فایل، اسمش هم مثلا بذاریم F. CSV writer رو هم مشخص میکنیم، اینجا F رو میذاریم. پس فایل قبلیمون رو باز کردیم، مودمون R هست و فایل جدیدمون رو هم باز کردیم با مود W چون میخوایم درونش رایت کنیم. من دوباره حلقه فور میذارم، میگم که فور رو این CSV reader و میگم که CSV writer dot write row و همین روی که برای این فایل نیمز هست رو اینجا رایت کنه. خب یک بار دیگه برنامه رو ران میکنیم. ببینید نیو فایل برای ما ساخته میشه و محتوای فایل قبلی به صورت کامل درون این فایل رایت میشه. حالا فرض کنید که من به عنوان مثال فقط ایج رو بخوام یا فقط سیتی رو بخوام. کافیه که اینجا مثلا اگر سیتی رو بخوایم بگیم که رو 2، چون میدونیم که اینجا این رو هر بار یکی لیست هست که آیتم دومش رو، اندیس دومش رو نیاز داریم. بذارید نیو فایل، چون مودمون W هست اینا حذف میشه، محتوای جدید جایگزین میشه. من یک بار دیگه برنامه ران کنم، ببینید که فقط سیتی برای ما اینجا اضافه شده و حالا اینا کاراکتر به کاراکتر از هم جدا شدن. ببینید زمانی که حالا به این شکل فقط یک ببینید وقتی که ما فقط یک رشته وارد میکنیم اینا رو کاراکتر به کاراکتر از هم جدا میکنه و برای اینکه مشکل رو حل کنیم کافیه که اینجا به این شکل اینا در یک لیست بذارم، مشکلمون حل میشه. ببینید اینجا درست شد. خب چون کامایی نداره که
بخواد اونا رو از هم جدا کنه، اینا رو کاراکتر به کاراکتر جدا میکرد. خب این از ما دیدیم که چطور میتونیم اطلاعات یک فایل CSV رو بخونیم و اطلاعات جدید رو وارد فایل CSV میکنیم. حالا ببینیم که چطور میتونیم از دیکشنری ها استفاده کنیم. در واقع با فرمت دیکشنری. تا اینجا فرمتمون لیست بود. حالا در ادامه ویدیو میخوایم با فرمت دیکشنری این کارها رو انجام بدیم. ببینید من همین رو از کامنت خارج میکنم. اینجا به جای ریدر از دیکت ریدر استفاده میکنم. دیگه دلیمیترمون رو هم میتونیم حذف کنیم، چون اینجا با کاما از هم جدا شدن. پس CSV ریدرمون رو اینجا از تابع دیکت ریدر استفاده کردیم، در واقع از کلاس دیکت ریدر استفاده کردیم. و حالا یک بار برنامه رو اجرا کنیم ببینیم چی میشه. دقیق قسمت ها که تغییری نمیکنه. ببینید اینجا به ازای هر سطر یک دیکشنری به ما میده. تو حالت قبل یک لیست به ما میداد، ولی اینجا یک دیکشنری داریم که حالا به ترتیب اینها رو مشخص کرده برای ما. ببینید نیم، ایج و سیتی رو مشخص کرده. پس ما میتونیم تمام متدهای دیکشنری رو هم اینجا استفاده کنیم. به عنوان مثال اگر که من فقط نیم رو نیاز داشته باشم و بخوام که نیم رو پرینت کنم، کافیه بگم رو نیم. خب یک بار دیگه اگر برنامه رو ران کنیم میبینیم که فقط نیم رو برای ما پرینت میکنه. این از این. حالا بریم حالت رایت رو هم بررسی کنیم. من اینو کامنت میکنم جایی کم کوچیک‌ترش کنیم و اینجا تو حالت اپند خیلی هم فرقی. خب میخواید اول W رو ببینیم. ببینید زمانی که ما بخوایم درون یک فایل یه چیزی رو رایت کنیم، البته بذارید نیو فایل بذاریم که محتوای قبلیمون رو داشته باشیم. مثلا میذاریم نیو فایل 2. مودمون W هست و اینجا CSV رایتر از دیکت رایتر استفاده میکنیم، از کلاس دیکشنری رایتر استفاده میکنیم. و ببینید زمانی که داریم از دیکشنری ها استفاده میکنیم و میخوایم که درون فایلمون رایت کنیم، حتما اول باید فیلد هامون رو مشخص کنیم. اسامی فیلد ها رو من اینجا یک فیلد نیمز تعریف میکنم و چی داریم؟ نیم یعنی اسامی اون ستون هامون رو، نیم، ایج و سیتی. خب این از این. حالا این رو میدم به این دیکشنری رایترمون و میگم که فیلد نیمز برابر هست با این فیلد نیمزی که من ساختم. خب برای اینکه بخوایم رایت کنیم میگیم که CSV writer dot. ببینید اینجا اگر از رایت هدر استفاده کنیم، هدر رو هم برامون رایت میکنه. حالا فعلا استفاده نمی کنیم اول که ببینیم به چه شکله. از همون رایت رو استفاده میکنیم و حالا یک دیکشنری وارد میکنیم. تو حالت قبلی لیست وارد میکردیم، اینجا چون از دیکت رایتر استفاده میکنیم دیکشنری وارد میکنیم. به ترتیب میگیم که مثلا نیممون هست همون مینا، ایجمون. اینجا ترتیب مهم نیست دیگه، چون وقتی از دیکشنری استفاده میکنیم خودش میدونه که باید از کدوم یکی از اینها، از این فیلدها استفاده کنیم. سیتی رو مثلا بذاریم تهران و ایج رو هم بذاریم مثلا 35. خب حالا آره فایل جدید رو باید برامون بسازه و یک بار دیگه من اینجا کلیر میزنم و برنامه رو ران میکنم. ببینید نیو فایل ساخته شد و ببینید اینجا این سطر رو به فایلمون اضافه کرد، در واقع درون فایلمون رایت کرد. ببینید هدرها رو اضافه نکرد دیگه، اون اسامی هدر رو اضافه نکرد، ولی ترتیب رعایت شده. به همون ترتیبی که من اینجا برای فیلد نیم مشخص کردم به همون ترتیب درون فایل رایت کرده، با اینکه اینجا من اول سیتی رو نوشتم بعد ایج. خب حالا اگر که بخوایم هدر رو هم داشته باشیم میگیم که CSV writer dot write header. خب ببینید اینجا چه اتفاقی میفته. اینجا هدر رو هم برامون رایت میکنه. این از این. حالا اگر که بخوایم اپند هم بکنیم باز فرقی نداره. اینجا من مود A میذارم و اینجا مینا رو بذاریم مثلا سارا و حالا خیلی فرقی نداره، موردش رو هم تغییر بدیم کافیه. البته اینجا مود A هست درسته دیگه، رایت هدر رو نیاز نداریم و به این شکل بذارید چند سطر اضافه کنیم، مثلا اینو بذاریم
چی بذاریم؟ مثلا سینا اینجا بذاریم 12 مثلا فکر می‌کنم اوکی باشه. خب یک بار دیگه اگر برنامه رو ران کنیم می‌بینید که این 2 سطر جدید اضافه شدن، چون مودمون اپند هست اطلاعات قبلی حفظ میشه و اطلاعات جدید اضافه میشه. این از این. و حالا یه حالت دیگه میمونه که بخوایم با استفاده از دیکشنری ها از یک فایل وارد یک فایل دیگه کنیم. خب من این رو از کامنت خارج میکنم. اینجا دوباره از دیکت ریدر استفاده میکنیم. همون نیمز رو میخوایم فرض کنیم بریزیم این فایل 3. خب این از این. حالا اینجا فیلد نیم رو هم باید مشخص کنیم اینجا، و اینجا از دیکت رایتر استفاده میکنیم و میگیم که فیلد نیمزمون هم برابر با فیلد نیم. بذارید یه بار بررسی کنیم. فایل قبلیمون رو باز میکنیم، فایل جدیدمون رو هم همینطور فیلد نیم رو مشخص میکنیم. اینجا چرا ارور داریم؟ فیلد نیم اینجا پرانتزش رو نبست. خب فکر میکنم الان اوکی شد. حالا اینجا حلقه فور میذاریم و میگیم که رو اینجا رایت کن. خب ببینیم اینجا چه اتفاقی میفته. یک بار برنامه رو ران میکنیم. بهمون ارور میده، میگه که فیلد نیم رو مشخص نکردی، خط 24. چرا دیگه فیلد نیم رو مشخص کردی؟ اینجا اشتباه نوشتیم، فیلد نیمز و هم وصله. خب یک بار دیگه ران میکنیم و نیو فایل 3 رو ببینیم. ببینید اینها به این شکل دقیقاً اضافه شدن، چون فیلد نیم رو مشخص کردیم دیگه خودش تمام قسمت ها رو انجام داده. و حالا فرض کنید که مشابه قبل ما فقط نیاز داشته باشیم که اسامی در واقع فیلد نیم رو اضافه کنیم. پس کافیه که اینجا بگیم رو نیم. خب ولی اینجا اگر همینجوری بنویسیم رو نیم به ما ارور میده. البته اینجا فیلدامون فقط میشه نیم. ببینید اینجا ارور میده چون که نمیتونه به درستی تفکیک کنه. برای اینکه بخوایم حالا این حالتش رو هم حل کنیم، ببینید باید یک دیکشنری وارد کنیم در واقع. خب اینجا وقتی میگیم رو نیم یک رشته هست، در صورتی که ما باید یک دیکشنری وارد کنیم که حالا برای اینکه مشکل رو حل کنیم میتونیم اینجا مثلا همینجا بگیم که من کاتش کنم، بگیم که دیکشنری در نظر بگیریم و بگیم که نیم 2 نقطه رو نیم. خب به این شکل یه حالتمون اینه که اگر که اینجا رو باز کنیم میبینید که اینجا به درستی انجام شده. یه حالت البته اینجا هدر رو هم باید رایت کنیم دیگه، بگیم که csv writer.write head. خب یک بار دیگه من برنامه رو ران کنم میبینید که این هدر هم اضافه شده. یه حالت دیگه ای که داریم اینه که مستقیما اون دوتا آیتم age و بذارید اینجا دوتا آیتم age و city رو دیلیت کنیم و فقط نیم رو نگه داریم. مثلا بگیم که رو نیم و بیم خط بعدی بگیم رو age. city رو میخواستیم دیگه، درسته؟ نیم رو میخواستیم، پس city و age رو دیلیت میکنیم. خب به این شکل این دوتا رو دیلیت میکنیم و فقط رو نیم میمونه. بذارید من اینو حذف کنم. نیم اضافه شد. چرا بقیهش اضافه؟ اینجا این رو اضافه نکردیم. خب یک بار دیگه اگر ران کنیم ببینید که به این شکل کار میکنه. این از این. همین فکر میکنم که تمام مواردش رو بررسی کردیم. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید باشه.